یکی از انواع خیلی عجیب و سخت رژیم‌های فستینگ رژیم فستینگ جنگجو هست و به این معنی است که شما در طول 24 ساعت 20 ساعت رو نباید غذا بخورید و از اون طرف 4 ساعت رو حتی بیش از نیازتون باید غذا بخورید و در مجموع باعث کاهش وزن میشه. و این رژیم انقدر عجیب غریبه که خیلی از منابع علمی هنوز باهاش مشکل دارن و معتقدن که ضرراش بیشتر از فوایدشه. توی این ویدیو در موردش صحبت می‌کنم. خب فستینگ جنگجو رو یه بابای اسرائیلی ابداع کرده و ایده جنگجوش هم از این نظر هست که معتقد انسان‌های اولیه و همون انسان‌های زمان شکار 20 ساعت رو در روز میرفتن دنبال شکار، استرس داشتن و دنبال شکار میکردن و 4 ساعت غذا میخوردن و ما اگه مشابه اونها بتونیم رژیم بگیریم خب مقدار زیادی میتونیم به اون تناسب اندامه برسیم. اون ایده 20 ساعتش هم به این معنی است که شما تو اون 20 ساعته باز مشابه سایر فستینگ ها میتونید انواع آب و نوشیدنی های بدون کالری بخورید، ولی فقط در روز 4 ساعت مجاز به غذا خوردن هستید و اون 4 ساعت هم تاکید میکنه که بیشتر شب باشه و حتی هفته به هفته برنامه غذایی به شما میده و اینجوری نیست که مثلا هر غذایی هم دلتون بخواد بخورید. به طور مثال اولین هفته رژیم جنگجو اینجوری است که شما باید بیشتر خب منابع گیاهی استفاده کنید، آب میوه ها، آب سبزیجات، حالا انواع پروتئین های گیاهی مثل حبوبات بیشتر توی مد نظر قرار میدین. توی هفته دوم علاوه بر آب میوه و سبزیجات بیشتر منابع حیوانی و رژیم پرچرب‌تر رو در نظر میگیرید و از هفته سوم به بعد یک رژیم یک یا دو روز رژیم با کربوهیدرات بالا یعنی مواد غلات بالا و یک روز با مواد پروتئین بالا رو در نظر میگیرید. کلا یک رژیم عجیب غریبی هست. از اون طرف گفتیم که خیلی از مطالعات علمی باهاش مشکل دارن. حالا درسته میگن یه سری فواید مثل انواع فستینگ میتونه داشته باشه، مثلا بهبود کنترل قند خون بده، یک کمی التهاب رو کم کنه، یک کم باعث بهبود عملکرد مغز بشه، ولی از اون بعد خب میگن مشکلاتش هم خیلی زیاده، به خصوص که هر روز هم شما باید این فستینگ رو انجام بدید. یکی از مهمترین مشکلاتی که این رژیم داره اینه که در طولانی مدت شما نمیتونید رعایتش کنید. یعنی این رژیم انقدر سختگیرانه هست که اغلب کسایی که وارد این رژیم میشن بعد از یکی دو ماه اون رو ول میکنن و نمیتونن ادامهش بدن چون شرایط زندگیشون رو خیلی تغییر میده. دومی که اغلب افرادی که این رژیم رو گرفتن برای مدت طولانی معمولا با سوء تغذیه و خصوص سوء تغذیه مواد معدنی و ویتامین ها روبرو میشن، چرا که شما تو اون 4 ساعته اغلب میخواین خودتون رو سیر کنین و دنبال غذای سیر کننده میرین و خیلی دسته از ویتامین ها و مواد معدنی رو نمیتونین دریافت کنین. سبب مشکلش اینه که شما تو این رژیم ضعف و خستگیتون مدام بیشتر میشه، احساس بیقراری دارین، احساس اضطراب دارین، احساس گرسنگی مدام دارین، تغییرات خلق و خو ممکنه پیدا کنین. خب همه اینا باعث میشه که این رژیم برای خیلی از افراد، حالا بماند از زنان باردار و خانم‌های شیرده یا بچه‌ها مناسب نباشه، برای خیلی از کسانی که دارو مصرف میکنن مثل افراد دیابتی، افرادی که بیماری‌های کبدی هم دارن مناسب نباشه و کلا رژیمی نیست که برای کاهش وزن خیلی توصیه بشه. همونجوری گفتم توی انواع فستینگ این فستینگ نسبت به بقیه خیلی کمتر طرفدار داره و از اون مطالعات علمی هم کمتر حمایتش میکنن. اگه دوست دارین با انواع رژیم‌های فستینگ آشنا بشین، ما یه پلیلیست کامل و جداگونه داریم در رابطه با رژیم‌های فستینگ و انواعشون که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. دوست داشتین اونم ببینید.